توی این مسئله یه شافت داده شده که قطر قسمت کوچیکش 5 اینچ و قسمت بزرگش 6 اینچه و با شعاع راکورد 2/10 این دو قسمت به هم متصل شدن. میگه اگر که شافت با سرعت 450 RPM دوران بکنه، گشتاور بزرگترین گشتاور تی که میتونه این شافت انتقال بده رو پیدا کنید، به شرط اینکه تنش برشی مجازش 7500 PSI باشه. خب از رابطه تاو برابر با تی سی جی اوم استفاده میکنیم، فقط تمرکز تنش رو هم توی این مسئله لازمه که در نظر بگیریم. خب اول بریم تمرکز تنش رو مقدارش رو پیدا کنیم. برای محاسبه تمرکز تنش ما نسبت آر دیوم و دی دیوم رو لازم داریم. خب نسبت آر به دی میشه نسبت 2/10 به دی کوچیکم 5. 2/10 دی کوچیک 2/10 تقسیم بر 5 میشود 400 و نسبت دی به دی هم دی بزرگ به دی کوچیک رو هم لازم داریم، یعنی نسبت 6 به 5 که میشه 1.2. خب پس ما با نسبت آر به دی 400 که یک مقداری از 5 کمتر هست وارد نمودار میشیم، تقریبا این خط، و با نسبت دی بزرگ به دی کوچیک 1.2 یک مقداری از 1.25 کمتره. پس اگه 1.25 این نمودار باشه 1.11 این یکی، پس یه مقداری از 1.25 کمتر یا کوچکتر از 1.25 در نظر میگیریم. تقریبا همچین نقطه‌ای میشه، به صورت تقریبی هست دیگه. تقریبا من کایتی رو میخونم 1.55. خب پس حالا جایگذاری میکنم توی رابطه اصلی خودمون. تاو رو داریم 7500 برابر با گشتاور تی میخوایمش، سی میشه شعاع قسمت کوچکتر شافت یعنی ضرب در 2.5، ضرب در تمرکز تنش رو داریم 1.55 تقسیم بر جی که جی دایره هست 1/2 پی آر 4. این 10⁴ تبدیل میشه به 3، این 2.5 ساده میشه و میتونیم از این رابطه مقدار تی رو حسابش کنیم. مقدار تی میشود 7500 ضرب در 3/14 ضرب در 2.5 به توان 3 و بایستی تقسیم بشه بر 2 و تقسیم بشه بر 1.55. مقدار تی تقریبا میشه 119,000 پوند فوت، 100 پوند اینچ، 119,000 پوند اینچ میشه مقدار 119,000 پوند اینچ میشه مقدار گشتاوری که این شافت میتونه منتقل کنه.